سلام عزیزای دلم، انشاءالله هر کجا هستین حالتون خوب و تنتون سلامت باشه. عزیزای دلم لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید. سرگذشتی که میخوام براتون تعریف کنم از طرف آقا مهدی برامون فرستاده شده. آقا مهدی گفتن که پدرم آقا سلمان زمانی که به دنیا اومدن تو شهر قم بوده و پدر و مادرشون خیلی دعا میکردن که فقط سلمان بمونه و از دنیا نره، چون قبل از سلمان هرچی بچه به دنیا آورده بودن به یه دلیلی از دنیا رفته بودن. وقتی که سلمان به دنیا میاد همه فقط دست به دعا شده بودن که این بچه بمونه. خدا میخواد عمر پدرم به دنیا بوده و زنده میمونه، ولی بعد از سلمان باز هرچی بچه به دنیا میارن بازم نمیمونن و از دنیا میرن. این میشه که آقا سلمان میشه تک فرزند یه خانواده‌ای که از نظر مالی وضعیت متوسطی داشتن. سلمان 4 تا دایی داشته و چون مادرش تک دختر بوده خاله‌ای نداشته. وقتی که پدر بزرگش میخواسته از دنیا بره ارث و میراثش رو تقسیم میکنه. یه زمین خوب و مرغوب داشته که اونو میده به دخترش. میگه دختر من که تو این دنیا خیری ندیده و زندگی خوبی نداره. هرچی بچه به دنیا آورده بچه ها از دنیا رفتن و فقط یه بچه براش مونده. من دلم میخواد این زمین بزرگ و مرغوب رو بدم به تنها دخترم. چند تا زمین دیگم داشته که میده اونا رو به 4 تا پسراش. البته اون زمینا تعدادشون بیشتر بوده، ولی خب از نظر بزرگی و مرغوبیت هیچ کدوم به اندازه زمینی که به مادر سلمان میدن نبوده. وقتی که پدر بزرگ از دنیا میره دایی‌ها که خیلی ناراحت بودن از این قضیه که چرا بهترین زمینش رو داده به دخترش چند سالی با هم اختلاف داشتن، ولی خب در آخرم چون پدرشون این زمین رو وصیت کرده بوده و بخشیده بوده کسی نمیتونسته کاری بکنه. 3 تا از پسرها از همون اول وقتی که میبینن فایده ای نداره بی خیال میشن، ولی خب یکی از پسرها هر کاری میکنه نمیتونه قبول کنه که پدرش این کارو کرده. اون زمان اون 3 تا پسر که دیگه از خیر اون زمین گذشته بودن از شهر قم میرن تهران و دیگه زندگی خودشونو داشتن، ولی اون پسر تو قم زندگی میکرده. سالها چشمش به این زمین بوده و هر بار که میدیده پدر و مادر سلمان از این زمین میوه های زیادی به عمل میارن و میفروشن دلش طاقت نمی آورده و چشمش دنبال اون زمین بوده. یه چند سالی با هم بحث و دعوا میکنن. هر بارم اقوام و فامیل میان وساطت میکنن و آشتیشون میدن، ولی به ظاهر آشتی میکردن، با هم میونه خوبی نداشتن. چند سالی به همین منوال میگذره تا اینکه سلمان بزرگ میشه و چون تک پسر بوده همه جون و عمر و پدر و مادرش بوده. اون زمان همون دایی سلمان که از همون اول چشمش به این زمین بوده دختری داشته به اسم حوریه که دختره خیلی زیبا و خوش‌هیکلی بوده که سلمان هر موقع میدیدتش حس خاصی بهش داشته. یه جورایی دلش پیش حوریه گیر کرده بوده، ولی به خاطر اختلاف خانواده ها جرأت گفتنش رو نداشته. از طرفی هم حوریه دختری بوده که تو همان زمان دختر خیلی شیطونی بوده و شیطنت‌های خاص خودشو داشته. همون موقع با یه پسری ارتباط داشته که با هم رفت و آمد میکردن. هر موقع هم که هر دو خانواده با هم تو مهمونی ها دور همی ها شرکت میکردن که هم پدر و مادر سلمان بودن و هم پدر و مادر حوریه، مادر سلمان از برخورد و نگاه های سلمان به حوریه متوجه میشده که سلمان حوریه رو دوست داره، ولی اصلا به روی خودش نمی آورده چون می دونسته که این کار ممکن نیست. هم خودش به این وصلت راضی نبوده و هم می دونسته که برادرش راضی نیست. چون با خودش و شوهرش سالها بوده اختلاف داشتن می دونسته که راضی نمیشه که دخترشو به سلمان بده. خلاصه یه روز تصمیم میگیره که با پسرش حرف بزنه و موضوع رو تموم کنه. یه روز که تو خونه نشسته بودن به سلمان میگه ببین پسرم، تو اگه رو هر دختری دست بذاری ما نه نمیگی، ولی مدتیه که از برخورد و نگاهات من متوجه شدم که تو حوریه رو دوست داری و این اشتباهه، چون خودت خوب میدونی
که ما سالهاست با هم اختلاف داریم و پدر حوریه اصلا قبول نمیکنه که دخترش رو به تو بده. حوریه هم که از اون طرف دور از چشم پدر و مادرش با اون پسر در رابطه است و حتی منم میدونم و از همسایه ها و فامیل شنیدم که حوریه خیلی به اندازه بقیه دخترها نیست و سر گوشش می جنبه. ولی با همه این حرفا و احوالات سلمان بی خیال حوریه نمی شده. چند وقتی که میگذره و دیگه دایی هم متوجه میشه که سلمان دخترش رو دوست داره، از طرفی هم میدیده که دخترش با پسری رابطه داره که پسر بد و بدنامیه، میشینه فکراشو با خودش میکنه و تصمیم خودش رو میگیره. پیش خودش فکر میکنه که حالا که همه جا پیچیده، سلمان انقدر دختر منو دوست داره و عاشقشه، از طرفی هم اون پسر که با حوریه دوست شده پسر بدیه. میرم و با سلمان صحبت میکنم و بهش میگم اگه دختر منو میخوای باید شرایطی که من میگم و قبول کنی و باش کنار بیای. من دخترم رو بهت میدم و قبول میکنم که با دخترم ازدواج کنی. به خاطر همین به سلمان میگه ببین سلمان، من مدتی که متوجه شدم که تو حوریه رو دوست داری. میدونی که دختر من خواستگارای زیادی داره، ولی چون تو پسر خواهرمی بیا پا پیش بذار، منم بهت چیزی نمیگم و از اختلافات بینمون چشم پوشی میکنم. چون من خود تو رو دوست دارم، به خاطر همین پای همه چی وامیستم. چون حوریه خیلی خوشگله و خواستگارای زیادی داره، من شرطای بزرگی دارم. یه شرطم هم اینه که مهریه سنگین باید برای دخترم بذاری. تو اگه دختر منو میخوای، واقعا عاشق شدی، باید بری و با پدر و مادر صحبت کنی و راضیشون کنی که شرط منو قبول کنن که مهریه سنگین حوریه رو بدن و بیان خواستگاری. سلمانم قبول میکنه و میاد تمام حرفای دایی رو برای پدر و مادرش تعریف میکنه. پدر و مادرش هم که هیچ راهی نداشتن و میدیدن تنها پسرشون عاشق شده و دل و جونش رو به این دختر باخته، قبول میکنن. یه شب قرار میذارن و میرن برای خواستگاری. وقتی که میرن و یکم میشینن، دایی اولین حرفی که میزنه اینه که اون زمینی که از پدرمون به ارث رسیده بهتون، یا باید همون زمین رو به اسم دختر من بزنین یا به همون اندازه قیمت کنین و پول اون زمین رو به ما بدین. من فقط با این شرط قبول میکنم که حوریه با سلمان ازدواج کنه. پدر و مادر سلمان یکم به هم نگاه میکنن و هیچ حرفی نمیزنن و برمیگردن خونه که با پسرشون مشورت کنن. مادر سلمان بهش میگه ببین پسرم، این مرد برای تو خط و نشون کشیده. آخه یعنی چی که همین اول کاری ما بیایم زمین به این بزرگی رو بزنیم به نام دخترش؟ تازه دخترش هم که میدونی دختر درست و حسابی نیست. همه میگن حوریه سر و گوشش میجنبه. حالا اگه ما اومدیم و این زمین رو زدیم به نامش، چند وقت بعد ول کرد و رفت، اون موقع چی میشه؟ این وسط اونا به خواسته های چند سالشون میرسن و زمین رو از چنگ ما در میارن. ولی سلمان که همه هوش و حواسش به یه حوریه بوده، میگه من نمیدونم مادر، هیچی از این حرفا حالیم نمیشه. هر کاری میخواید بکنید خودتون بکنید، من فقط هر طوری شده حوریه رو میخوام. اون شب پدر و مادرش به حرفاش اهمیتی نمیدن و میگن که ما مخالفیم و دیگه از فکر حوریه باید بیرون بیایی. وقتی که پدر و مادر سلمانی حرفو میزنن، سلمان که حسابی ناراحت و افسرده شده بوده، حدود 2 ماهی مریض میشه. وقتی پدر و مادرش میبینن که این جوان داره مثل شمع جلوشون آب میشه و بعد جوری عشق حوریه تو سرش افتاده و از فکرش بیرون نمیره، تصمیم میگیرن که برن و با پدر حوریه صحبت کنن و بهش پیشنهاد بدن که ما نصف اون زمین رو به اسم پسر خودمون میکنیم و نصفش رو به اسم حوریه. ما این کار رو میتونیم بکنیم، ولی همه زمین رو به اسم دختر شما نمیزنیم. پدر حوریه اول قبول نمیکنه. چند روزی دعوا و بحث و جدل بینشون میگیره. بزرگترای فامیل میان و باهاش صحبت میکنن که مرد حسابی، آخه اینا حق دارن این حرفو بزنن و قبول نکنن. تو واقعا چیز نامعقولی ازشون میخوایی. این بنده خدایی که غیر از این زمین چیزی ندارن، اونم تو دست گذاشتی و رو همش میخوای بگی همه رو بزنن به مهر دختر تو ازشون بگیری.
خلاصه چند وقتی واسطه میشن و باهاش حرف میزنن. بالاخره پدر حوریه راضی میشه و میگه باشه، پس سه رو بزنید به اسم دخترم و سه رو بزنید به اسم دامادم که من مطمئن بشم که اگر دخترم رو بهش میدم یه پاشرانه مالی داره. پدر و مادر سلمان که طفلی ها اصلا به این کار راضی نبودن چاره ای نداشتن و قبول میکنن. بعدم سه به اسم حوریه و سه به اسم سلمان میشه و بعد که خیال دایی راحت میشه سلمان با حوریه با هم ازدواج میکنن. ولی حوریه همین که فهمیده بوده که عقدشون قطعی شده چند روزی بوده که سر ناسازگاری گذاشته بوده و با گریه و ناراحتی سلمان رو از خودش پس میزده و میگفته که من یه پسر دیگر رو دوست دارم. ولی پدرش نمیذاشته که این حرفا به گوش سلمان برسه. بعد به دخترش میگه ببین دخترم، هیچ وقت نباید این حرفو بزنی. تو باید با سلمان ازدواج کنی. من تازه با این پلیتیک تونستم بعد سالها زمینی رو که به این بزرگی و گرون قیمتی بوده رو از چنگشون در بیارم. حوریه چند روزی که گریه و بیتابی میکنه و میبینه فایده‌ای نداره به ناچار قبول میکنه. سلمان طفلی از خوشحالی سر از پا نمیشناخته و کلی ذوق داشته. ولی حوریه که کس دیگه ای رو میخواسته و اصلا سلمان رو قبول نداشته تا یه هفته دائم با سلمان بی‌اعتنایی میکرده و به حرفاش گوش نمیکرده. همش باهاش سر ناسازگاری داشته. سلمان که یه مدت صبر میکنه و میبینه فایده ای نداره بهش میگه ببین حوریه، تو چی میخوای دختر ازم؟ چی کار کنم که با هم راه بیای؟ حوریه از عشق و محبت سلمان سوء استفاده میکنه و میگه تو فقط یه راه داری. اگه میخوای من باهات راه بیام و دلگرم بشم به زندگی باید اون صدای زمینی که به اسمته و دیگه لازم نیست که پدر و مادرت حرفی بزنن رو به نام من بزنی. اگر این کار رو بکنی تازه من متوجه میشم که تو 100% منو دوست داری. سلمان اول حرفی نمیزنه، ولی وقتی که میبینه یه مدت گذشت و زنش اصلا هیچ مدله باهاش راه نمیاد بهش میگه باشه، من چون چند سالی بود که آرزو داشتم با تو ازدواج کنم و دوستت داشتم حالا نمیخوام از دستت بدم. این کار رو میکنم، ولی قول بده که این کار ما فقط بین خودمون بمونه و به گوش پدر و مادر من نرسه. حوریه قبول میکنه و قرار میشه که فقط بین خودشون بمونه. حوریه که میدونسته با این کارش چقدر پدرش خوشحال میشه سری میره و جریان رو به پدر و مادرش میگه که من سلمان رو مجبور کردم که اون صدای زمینی هم که به اسم خودشه به اسم من بکنه. پدرش وقتی که جریان رو متوجه میشه خیلی خوشحال میشه. کلی دخترش رو تشویق میکنه که با کاری که کرده کل زمین به نامشون شده و وقتی یه مدت گذشت و آبا از آسیاب افتاد میاد و نصف زمین رو به اسم پدرش میزنه. حوریه حرف پدرش رو قبول میکنه. چند وقتی که میگذره و کل زمین به نامش میشه از قولی که داده بوده پشیمون میشه و به پدرش میگه نه، من این کارو نمی کنم. هرچی پدرش میگه خب نصفشو به نام تو باشه و نصف اون زمین رو به نام من بکن، قبول نمیکنه و میگه من این کارو نمی کنم. بعدم به پدرش میگه یادته اون زمان چقدر التماست کردم با پسری که دوستش داشتم ازدواج کنم ولی تو نذاشتی؟ منم حالا به تلافی اون کارت زمینو به نامت نمی کنم. بعدم میره و با سلمان راه میاد و شروع میکنه به زندگی کردن که فقط یه جورایی کنار سلمان بوده، چون نه خونه و زندگیشو تمیز میکرده و نه غذا درست میکرده. مدام هرچی که میدیده به سلمان فشار میآورده که من اینو میخوام و من اونو میخوام. سلمان طفلی تا جایی که از دستش برمی اومده و درآمدش اجازه میداده به خواسته هاش عمل میکرده، ولی انقدر خواسته های زیاد بوده که در توان سلمان نبوده که همشونو انجام بده. ولی چون دوستش داشته به هر سختی بوده باهاش کنار می اومده. دیگه 1 سالی شده بوده که با هم زندگی میکردن که اختلافاتشون بالا میگیره. حوریه فقط طوری عادت کرده بوده که فقط از سلمان پول میخواسته و سلمانم چون نمیتونسته همه درخواستای حوریه رو عملی کنه، حوریه همیشه ناراضی بوده و با هم بحث و جدل داشتن.
حالا دیگه همه اقوام و فامیل از دعواهاشون با خبر شده بودن و هرچی می اومدن پادر میونی میکردن دیگه فایده ای نداشته. مادر سلمان با خبر میشه که دیگه اینا با هم دعوا شدن و با هم نمیسازن. پدر حوریه که سر اون سرون زمینی که دخترش راضی نشده بوده به نامش بزنه از دستش ناراحت بوده، این وسط تو این بکش و پسکشا با حوریه دعوا میکنه. ولی حوریه دیگه باردار شده بوده. چند ماهی که میگذره تحمل میکنه تا پسرش به دنیا میاد. ولی بعد از به دنیا اومدن پسرش هادی هنوز اختلافاتشون ادامه داشته تا اینکه 6 سال از به دنیا اومدن هادی میگذره که دیگه حوریه سر ناسازگاری برمیداره که من دیگه نمیتونم با تو زندگی کنم و کلن طلاقمو میخوام. سلمان که دیگه چند سالی بوده با همه خواسته ها و اخلاقای حوریه زندگی رو تحمل کرده بوده و خسته شده بوده، میره چند نفر از بزرگترای فامیلشون رو خبر میکنه که بیایید خونه ما، میخوایم تکلیفمون رو یک سره کنیم. وقتی که بزرگترای فامیل میان سلمان باهاشون حرف میزنه و میگه تا حالا هر طوری بوده من از همه خواسته های خودم و پسرم زدم که حوریه به خواسته هاش برسه، ولی حالا دیگه درآمد من اجازه نمیده که بیشتر از این خرج کنم. حالا خودمم خسته شدم و دیگه نمیخوام به زور تو زندگیم نگهش دارم. با اینکه پسرم هنوز 6 سالشه و به مادر احتیاج داره، ولی واقعا بریدم و نمیتونم تحمل کنم. بعدم میرن دادگاه و درخواست طلاق میدن. یه مدت میگذره و سلمان و حوریه تو مسیر کارای قانونی طلاقشون بودن که یه روز سلمان متوجه میشه که رئیس دادگاه عاشق حوریه شده و چون خودش میخواسته با حوریه ازدواج کنه سری کارای قانونی طلاقشون رو انجام داده. اون زمینی هم که با دوز و کلک از دست سلمان در آورده بودن و سلمان دیگه نمیتونه هیچ کاری کنه و ازشون پس بگیره. به خاطر همین اونم به حوریه واگذار میشه. بعد از همه کارهای قانونی و گرفتن طلاق حوریه میره و با رئیس دادگاه ازدواج میکنه. بعدم با شوهرش از اون شهر میره. پدر و مادر حوریه که میبینن واقعا حوریه به شوهرش و پسرش جفا کرده میگن ما قبول میکنیم که این بچه رو بزرگ کنیم و مسئولیتش رو به عهده بگیریم. هادی از اون روز میره کنار پدر بزرگ و مادر بزرگش و شروع میکنه به زندگی کردن. 6-7 سالی میگذره و هادی دیگه 12-13 ساله شده بوده که پدر بزرگ و مادر بزرگ تو مدت 5 ماه هر دو از دنیا میرن و دیگه هادی بی کس و کار میشه. از اون به بعد هادی دیگه جایی برا زندگی نداشته. هر چند روز یه بار خونه یکی بوده. اون بچه طفلی رو به هم پاس میدادن و باهاش بدرفتاری میکردن که ما پولی نداریم که خرج تو بکنیم، اصلا به ما چه که خرج تو رو بدیم، اصلا برو پیش پدر و مادرت زندگی کن. هادی طفلی که مادرش همون اول ازدواج کرده بوده و از شهر قم رفته بوده. پدرش هم وقتی که هادی رو داده بوده به پدر بزرگ و مادر بزرگ، اون زمان که میخواسته بزرگش کنه دیده که پدر بزرگ اجازه نمیده که هادی با اون زندگی کنه. به خاطر همین میره و دوباره ازدواج میکنه. حالا خودش مونده بوده و هیچ کس و کاری. پیش پدرش میره و به پدرش میگه من کسی رو ندارم که باهاش زندگی کنم، اومدم و در کنار تو زندگی کنم. ولی پدرش در جواب هادی میگه اون زمان که من داشتم بزرگت میکردم اومدن و گفتن تو لیاقت نداری که براش پدری کنی و ما میخواییم خودمون بزرگش کنیم. حالا اگه من رفتم و ازدواج کردم برا خودم زندگی تشکیل دادم، حالا خودشون میدونن و به من هیچ ربطی نداره. آقا هادی تعریف میکنه که من خونه هر کدوم که میرفتم و چند وقتی میموندم با هم بدرفتاری میکردن و همیشه ته غذاهاشونو میدادن به من که همونم دستم نمیرفت بردارم و بخورم. انقدر میشستم تا همه غذاهاشونو بخورن و سیر بشن، اگه تهش هرچی مون رو من برمیداشتم و میخوردم. اون زمان بچه تنبلی نبودم، دیگه 12-13 ساله بودم که رفتم کارگری و عملگی. خرج خودم و خورد و خوراکم و در می آوردم، ولی اصلش یه سقف بالا سر بود که من اونو نداشتم. من هر موقع خونه هر کدوم از دایی ها می رفتم
سر راهم هرچی که به ذهنم میرسید و درآمدم اجازه میداد میخرید و میبردم که دست خالی نرم و سربارشون بشم. من فقط یه آرزو داشتم که یه اتاق کوچیک بهم بدن که منتی به سرم نباشه، که هر شب فقط برم بخوابم و فردا صبحش برم سر کارم. ولی خب نمیشد و فقط برام آرزو شده بود. یه چند سال که گذشت و دیگه 15-16 سالم شده بود، یه روز تصمیم گرفتم برم و هر طوری شده دوباره با پدرم صحبت کنم. انقدر پرسجو کردم تا آدرس خونشون رو پیدا کردم. وقتی که رفتم دیدم زن گرفته و 2 بچم داره. تا منو دید گفت چیه پسر؟ اومدی دنبال ارث و میراث؟ پاشو از همون راهی که اومدی برگرد. من هیچی ندارم که به تو بدم. هیچ خیری هم از مادرت ندیدم. تو بچه اون مادری. همونطور که سرم پایین بود و پدرم یه جورایی با حرفاش تو سرم میزد، زنش اومد جلو و یه بشقاب غذا برام آورد. وقتی که غذا رو خوردم بلند شدم که به قول بابام از همون راهی که رفته بودم برگردم. مادرم صدام زد و گفت شبا کجا میخوابی؟ اتاق داری برا خودت؟ گفتم نه خانم، من هیچ جایی ندارم. در به درم. یه چند وقت خونه این دایی، چند وقت خونه اون دایی، که همشون هم از دستم خسته شدن و با هم بد رفتاری میکنن. وقتی که حرفامو شنید انگاری که دلش به حالم سوخته بود، گفت ببین هادی، ما یه اتاق کنار حیاط داریم که خالیه و کاری بهش نداریم. اگه بخوایی میتونی همینجا زندگی کنی. ولی تا این حرفو زد پدرم سری پرید وسط حرفش و بهش گفت ولش کن، نمیخواد دلت به حالش بسوزه، بذار بره. مادر این همه مال و زندگی منو ازم گرفت، باعث شد که پدر و مادرم از دستم ناراحت و ناراضی باشن. اینم مثل مادرش میمونه و من ازش بیزارم. اصلا قول اتاق رو بهش نده. اون زن وقتی دید که پدرم این حرفو زد، از ترسش دیگه حرفی نزد و رفت توی خونه. منم که دیدم فایده ای نداره، برگشتم خونه دایی و از اون به بعد حسابی کار میکردم و همه پولامو پس انداز میکردم که فقط یه پولی جمع کنم که بتونم یه اتاق اجاره کنم و از زیر منت دایی و زن دایی در بیام. انقدر به سختی کار کردم و پس انداز کردم تا بعد از چند ماه تونستم یه اتاق اجاره کنم و یه گاز بذارم کنارش و بتونم از پس خودم بر بیام که زیر منت بقیه نباشم. گاهی میرفتم از فامیلامون سراغ مادرم و میگرفتم که ببینم مادرم کجاست، که اونام میگفتن همون موقع ازدواج کرد و رفت تهران. مادرم زن دوم اون مرد شده بود که خیلی هم ازش بزرگتر بود، ولی چون وضع مالی خیلی خوبی داشت مادرم قبول کرده بود که باهاش ازدواج کنه. از فامیلمون شنیده بودم که با اون آقای که ازدواج کرده 2 بچه‌م به دنیا آورده. یه روز به یکی از اقواممون گفتم برو به مادرم بگو که خیلی دلم براش تنگ شده و دلم میخواد برم ببینمش. چند وقتی که گذشت فامیلمون زنگ زد و گفت هادی جان، من به مادرت گفتم، ولی گفت بهت بگم که خودش یه روز میاد قم که ببینتت. اون روز خیلی خوشحال شدم، ولی هرچی چشم به راه موندم نیومد که ببینمش. یه مدت که گذشت یه روز یه مهمونی دعوت داشتیم که به هم خبر دادن که مادرم هم دعوت داره و میاد. من میتونم اونجا مادرم رو ببینم. منم چون برای اولین بار میخواستم باهاش روبرو بشم رفتم کلی هزینه کردم و یه دست لباس و یه جفت کفش برای خودم خریدم و فقط به خاطر دیدن مادرم به اون مهمونی رفتم. وقتی که رفتم و چند لحظه ای گذشت مادرم اومد. کلی به خودش و بچه هاش رسیده بود. شوهرش کراوات زده و خیلی رسمی اومد و از یه ماشین خیلی گرون قیمت پیاده شد. با کلی ذوق و شوق همونطور که اشک تو چشام جمع شده بود رفتم جلوش که وقتی رفتم ببوسمش همینطور با بیمیلی نگام کرد و گفت چطوری هادی؟ خوبی؟ گفتم بد نیستم. بعدم که دیدم دلش نمیخواد باهاش صمیمی‌تر رفتار کنم جلو نرفتم. اونم اومد تو و رفت یه گوشه نشست. منم رفتم عقب و روی صندلی نشستم. من قبلا شنیده بودم که شوهرش مرد شکاک و سختگیریه. به خاطر همین خودم رو قانع کردم که از ترس شوهرش شاید نیومد جلو که منو ببوسه.
مادرم زن خیلی زیبایی بود. با اینکه چند سالی ازش گذشته بود و دیگه یه جورایی پا تو میان سالی میگذاشت، ولی بازم زن خیلی زیبایی بود. ولی چون برخوردش با هم خیلی سرد و سنگین بود، اصلا اون شب به دلم ننشست و حسابی از دیدنش جا خوردم. اون لحظه فکر میکردم اون شب که رفتم خونه پدرم، با اینکه پدرم زن خیلی زیبایی نبود، ولی چون منو خیلی تحویل گرفت و با مهربونی با هم برخورد کرد، خیلی جای بیشتری تو دلم باز کرده بود. از اون زمان داشتم که مادرمو ببینم، شاید یه توجهی بهم بکنه. وقتی دیدم این کار رو با هم کرد، دیگه با خودم گفتم ببین، تو دیگه بزرگ شدی و باید هر طوری هست روی پای خودت بایستی. الان که هر کدوم از فامیل دنبال زندگی خودشون رفتن، پدر و مادرتم که اینطور، الان فعلا خودتی و خودت. از اون موقع که دیگه به هیچ کس امیدی نداشتم، سخت کار کردم، مهارت پیدا کردم، سالیان سال تلاش کردم تا معمار شدم. ساختمونای زیادی می ساختم و دیگه تو شهر خودمون به نام شده بودم. هر کس می خواست ساختمون سازی کنه اسم منو می آورد. کم کم وضع مالی من بهتر شد. تونستم یه زمین بخرم و خودم بسازم. با دختری آشنا شدم که از اقوام خیلی دورمون بود. دختر خیلی خوب و نجیبی بود که بعدها باهاش ازدواج کردم. زمانی که ازدواج کردم، یه روز پدرم پیغام داد بهم که به مهدی بگید زن گرفته بیاد خونمون. دلم میخواد زنشو پاگشا کنم. این حرفش انقدر به دلم نشست که دیگه اصلا پدرم برام مهم نبود. یه روز دست زنمو گرفتم و رفتم خونهشون. اون روز خیلی خوشحال شد. از رفتن ما فقط اون خوشحال شد و پدرم هیچ حرفی نزد. ولی خوشحالم نشده بود. پدرم خیلی تحویلمون گرفت و کلی بهمون خوش گذشت. بعد از اون شب چون دیدم پدرم خیلی خوشش نمیاد از رفت و آمدای ما، فقط ترجیح دادم چند ماه یک باری تلفن کنم یا خودم تنها برم و یه سری بزنم و برگردم. من نامهربونی‌های زیادی از روزگار دیده بودم، ولی خب حالا دیگه با وجود زنم که خیلی زن خوب و همراهی بود، تونسته بودم به جاهای خوبی برسم. ما بچه دار شدیم. الان صاحب 3 فرزند هستم. تو این سالها کم و بیش به پدر و پدرم سر می زدم و ازشون با خبر بودم، ولی مادرم رو فقط دورا دور ازش خبر داشتم که می گفتن حتی بچه های خودشم که بزرگ شدن و ازدواج کردن و از خونشون رفتن، دیگه راهشون نمیده و میگه حوصله هیچ کسی رو ندارم. شوهرشم فوت کرده و مال و اموال زیادی بهش رسیده، ولی بچه هاشو اصلا تو خونش راه نمیده و اونام از مادرشون اصلا هیچ محبتی ندیدن. خودش تنهایی تو اون خونه بزرگ درنده‌ای زندگی میکنه و زندگی خیلی بدی داره. ولی خدا رو شکر من زندگی خوبی دارم و سر و سامون گرفتم. حدود 6 سال پیش پدرم رو از دست دادم. یه روز پدرم بهم زنگ زد و گفت پدرت فوت شده. من یه خواهر و 2 برادر از پدر و پدرم دارم. رفتم اون روز تو مراسم پدرم شرکت کردم. پدرم و بچه هاش با اینکه منو خیلی ندیده بودن، ولی خیلی به خودم و زنم محبت کردن. پدر من مال و اموال زیادی نداشت، فقط همون خونه ای رو داشت که زن و بچهش روی زندگی میکردن. یکی از پسراش و دخترش ازدواج کردن و رفتن سر خونه و زندگیشون. یکی از پسراشم رفته خارج از کشور. وقتی که دیدم پدرم خیلی تنهاست و تو شهرمون غریبه، تصمیم گرفتم به پاس اون نون و نمکی که از دستش خوردم و اون محبتی که بعد از سالها بی محبتی از طرف پدر و مادرم ازش دیده بودم، بعد از ازدواجم هر موقع میرفتم خونش و کلی تحویلم میگرفت، الان که دیدم تنهاست و کسی رو نداره، دلم طاقت نیاورد و هر چند روز یک بار میرم خونش و هر کاری داره رو براش انجام میدم. باور نمی کنی یه رابطه خوبی بین من و پدرم هست که نه بچه های خودش و همچنین خود من با مادرم چنین محبتی رو از هم ندیدیم. خودش میگه
اگه اون زمان پدرت اجازه میداد من خیلی دلم میخواست که تو رو بیارم و با خودمون زندگی کنی. حتی شده یه اتاق بهت میدادم که به ظاهر جدا باشی ولی دورا دور بهت رسیدگی میکردم. ولی پدرت اجازه نداد، چون هر موقع میگفتم عصبانی میشد و میگفت انقدر من از مادرش زخم خوردم و ناراحتی دیدم که چشم دیدن بچه‌شم ندارم و خاطرات بدی رو برام زنده میکنه. خلاصه که الان هرچند که خیلی تو عمرم زجر کشیدم، ولی الان 3 فرزند دست گل دارم و خانمی که واقعا فرشته است. همش خدا رو شکر میکنم که انگار معجزه‌ای بود از طرف خدا برای زندگی آشفته من و مادری دارم که احساس میکنم مادر واقعی منه. هر هفته شب جمعه ها منتظرمه. میرم و بهش سر میزنم. هر جایی که بریم حتما با خودمون میبریمش و خانومم و بچه ها من به جای مادر واقعی خودم قبولش دارن. خلاصه تصمیم گرفتم سرگذشتم رو اینجا برا دوستان تعریف کنم و بگم یه موقع کسی که 7 پشت غریب است محبتش بیشتر از کسیه که هم خونه آدمه. اون عشق و محبته که آدم‌ها رو به هم نزدیک میکنه، نه هم خون بودن. با تشکر از آقا مهدی عزیز و ممنون از سرگذشت زیباشون. خدا رو شکر که زندگی خوبی دارید و راضی هستین. بالاخره با همه اون سختی ها و ناملایمتی های زندگی به آرامش رسیدید. در آخرم تشکر میکنم از همراهان عزیزی که تا آخر این سرگذشت با ما همراه بودن. ممنون از لایک و کامنت های دلگرم کنندتون. همه شما عزیزانو به خدای بزرگ می سپارم.